بده من. سرسره واقعا. خدایا ما باید بیا اینجا بخونی رو. آقا اینو نیا پایین چیزها بشه. سواد نه. اسمش چیه؟ بودانی سمبوسه. جانم دونه 50. چی داره نونش؟ اینا کلوچه محلیه، سیر رازیانه، سیاه دانه، شیر و شکره. نزدیک عواشک قرصش هم مطبع خودی میوه اینم باز زبونه دم نمیشه یه نصفه یک چهارم انار و یه سیب بر شما. چیه استاد؟ اون کرم کنجده میشه کرم کنجد و نارگیل و مرده و شکلات شیرین. چی میخواد؟ شیرین میخواد؟ آره زردالو خوبه؟ اگه میخوایی هیچ بار سال میلاد علم شرکت نانگاه نه شاید چی بسرم آجی سلامتی اون منظور خصوص مثلا که گرمیش بالا بفهمید منظور گز نخر مجون بخر گز نخر مجون بخر بگیره من بگیره میدونی مادر خانمم بله من میدونم اجازت رو داد به من حواست باشه اجازت رو داد به من همون که معروف شدی دنیاییه
Befirmایید.